بهترین شوکیس ایکس باکس و همینطور بهترین شوکیسی که توی چند وقت اخیر دیدیم، حتی بهتر از رویداد پلی استیشن و حتی بهتر از سامر گیم فست. IGN اعلام کرده که این بهترین رویداد ایکس باکس در طول تاریخ بوده و بچه کلی بازی تریپل ای خفن ایکس باکس معرفی و از روز اول عرضه قرار روی سرویس گیم پس بیاره. خیلی شوکیس پرپر و پیمونی بود و هوادارا رو کلی با این شوکیس حال کردن در سراسر دنیا. Hello everybody, I'm back. حسن هستم با یه ویدیو دیگه برگشتم که شوکیس ایکس باکس رو با هم دیگه بررسی بکنیم و ببینیم که چه بازی‌هایی در این شوکیس بزرگ نمایش داشتن و تاریخ عرضه گرفتن و خیلی هاشون هم بچه‌ها قراره که از روز اول عرضه به سرویس گیم پس بیان. توی این ویدیو به تمام نکات حواشی شوکیس می‌پردازیم و تمام بازی‌ها رو با هم دیگه مرور می‌کنیم. پس تا آخر ویدیو با من همراه باش. مراسم با این نمایش خیره کننده از بازی کال آف دیوتی بلک اپس 6 بچه‌ها شروع شد که کلی هایپمون رو برای این مراسم بالا برد. این نسخه از بازی حدوداً 4 ساله که بچه‌ها در حال ساخته و از این نظر روند ساختش طولانی ترین روند رو داشته در بین بقیه نسخه‌های کال آف دیوتی و همینطور به گفته سازنده‌ها قراره یه کمپین طولانی تر هم نسبت به بقیه کال آف دیوتی‌ها داشته باشه. بخش داستانی بازی هم بچه در دهه 90 میلادی جریان داره و قراره یه بازی بلاکباستر اکشن جاسوسی ببینیم و کلی کیف بکنیم بچه با این بازی که قرار روز اول عرضه و این خیلی مهمه بچه، روز اول عرضه این اولین کال آف دیوتی هست که بچه در طول تاریخ در روز اول عرضه قرار به سرویس گیم پس اضافه بشه و خیلی بچه چه چیزی از این بهتر میتونه باشه. قیمت فروش بازی بچه $70 و قیمت والت بازی هم بچه $100 قیمت گذاری شده. این بازی بچه بزرگترین نسخه از کال آف دیوتی هستش که تا حالا ساخته شده بچه و قراره که در روز اول عرضه برای اولین بار به سرویس گیم پس بیاد و همینطور جوایزی که به عنوان پیش خرید بازی بچه سازندگان در نظر گرفتن، اگه بازی رو پیش خرید بکنید شما کاراکتر وودز رو بازی بهتون هدیه میده و همینطور اگه پیش خریدم نکرده باشین و بازی رو و مشترک سرویس گیم پس آلتیمیت هم باشین باز هم کاراکتر وودز رو این بازی به شما هدیه میده. تاریخ عرضه بازی هم بچه 25 اکتبر یا همون 4 آبان هستش که حتما بچه براتون کلی ویدیو از این بازی میذارم. حتما کانال رو ساب داشته باشین و منتظر ویدیوهای این بازی رو کانال من باشین. و بچه کال آف دیوتی بلک اپس 6 علاوه بر کنسول های ایکس باکس و پی سی برای پلی استیشن 5 هم میاد بچه. بازی دومی که نمایش جذابی داشت بچه بازی دوم بود از شرکت بتستا که یه اکشن بکش برو جلوی خیلی خفن و شلوغ پلوغ و پر از خشونت و خونریزی هستش که طرفداران خیلی زیادی داره و چند سالی میشه از نسخه آخر این بازی که منتشر شده میگذره و یک نمایش خیره کننده این بازی داشت و متاسفانه تاریخ انتشار نگرفت این بازی و فقط گفتن که در سال 2025 منتشر میشه و از روز اول عرضه هم به سرویس گیم پس میاد و برای پلی استیشن 5 و پی سی هم این بازی بچه‌ها پورت میشه. بازی سومی که نمایش داشت بچه‌ها بازی استیت آف دیسی 3 بود که این بازی یک بازی پس آخر زمانی است در دنیای زامبی زده بچه‌ها. شما در نقش کاراکترتون باید دنبال بقا باشین توی دنیایی که پر از خطر هست و سعی کنین که برای خودتون پناهگاه درست بکنین و دنبال منابع باشین و غذا جمع آوری بکنید و همچین کارهایی باید انجام میده بچه‌ها. بازی خیلی خوش ساخت و خوبی هست. نسخه دوم بچه‌ها این بازی روی سرویس گیم پس قرار داره، همین الان میتونید تجربهش کنید و با بازی بیشتر آشنا بشین. اما نسخه سوم بازی بچه‌ها همونطور که توی تریلرش داره مشاهده می‌کنید یک گرافیک خیلی جذابی داره و بازی مورد انتظاری هستش برای طرفداران ایکس باکس. بازی استیت آف دیسی 3 هم بچه‌ها تاریخ عرضه نداره و مشخص نیست در چه زمانی منتشر میشه. فقط اینو گفتن که در روز اول عرضه این بازی به روی سرویس گیم پس هم عرضه میشه. بازی بعدی که نمایش داشت بچه‌ها نسخه جدید بازی دراگون ایج بود که بچه‌ها فرانچایز محبوبی هستش و سالها از آخرین نسخه‌ای که منتشر شد ازش میگذریم. بازی توسط الکترونیک آرتس بچه‌ها ساخته شده و طرفداران زیادی داره و این بازی هم بچه‌ها تاریخ انتشار دقیقی نگرفته و فقط گفتن که پاییز امسال قرار منتشر بشه و این بازی بچه‌ها برای PS5 هم منتشر میشه. نمایش بعدی بچه‌ها اختصاص داشت به آپدیت و DLC بازی استارفیلد که حدوداً 1 سال میشه بچه‌ها از زمان عرضه بازی استارفیلد میگذره و بازی بچه‌ها مشکلات خاص خودش رو داشت در کنار سرگرم کننده بودنش و اینکه خیلی بچه‌ها با این بازی ارتباط برقرار نکردن و بتستا همچنان روی بازی داره کار میکنه و قراره یه DLC برای این بازی منتشر بکنه که بچه‌ها گفتن همین امسال یعنی 2024 منتشر میشه. اما خب تاریخ عرضه دقیقی ندادن و ولی همین دیشب که شوکیس برگزار شد یه آپدیت بزرگ برای بازی در دسترس کاربران قرار گرفته که توی این بازی سلاح‌ها و تجهیزات و گرزهای مختلفی به بازی اضافه شده و همینطور مادهای گرافیکی که
طرفدارا ساخته بودن بچه‌ها، بعضیاشون به بازی اضافه شدن. نمایش بعدی هم بچه‌ها مختص داره به بازی فالوت 76 که این روزا به خاطر سریالش که منتشر شده کلی بازارش داغ و این بازی پلیرای خیلی زیادی دوباره مجدد پیدا کرده بچه‌ها و در این آپدیتی که قراره 23 خرداد منتشر بشه شما میتونید در نقش کاراکتر قول هم بازی بکنید. و همینطور بچه‌ها فیل اسپنسر هم اعلام کرده که آینده فرانچایز فالوت کاملا به تاد هاوارد محول شده و سرنوشت این بازی در دست تاد هاوارد هستش و این بازی هم بچه‌ها برای PS5 منتشر میشه. و بازی بعدی که بازی جدیدی بود و نمایش خیلی خفن و گرافیک خیلی جذاب و عالی داشت بچه‌ها، بازی اکسپدیتیشن 33 بود اسمش، که بازی خیلی حال و هوای بازی فاینال فانتزی رو داشت بچه‌ها و ایکس باکس واقعا به یه همچین بازی نیاز داشت. گرافیک بازی خیلی خفن بود و گیم پلیش به نظر جالب میرسید و این بازی هم بچه‌ها در سال 2025 گفتن منتشر میشه و تاریخ عرضه دقیقی بهش ندادن و در روز اول عرضه هم به روی گیم پس میاد و همچنین برای PS5 هم این بازی منتشر میشه. بازی بعدی هم که بچه‌ها نمایش داشت، نمایش خیلی جذاب داشت، بازی انحصاری ساوت آف میدنایت هستش که بچه‌ها این بازی هم آرت استایل به شدت خفنی داره و گیم پلی از این بازی نمایش دادن. توی بازی گیم پلیش پلتفرمینگ داشت و مبارزات بازی رو دیدیم و حتی کاراکتر رو میتونه بعضی جاها پرواز هم بکنه بچه‌ها. به نظرم بازی به شدت خاص و با آرت استایل گرافیک جذابیه و به نظرم میتونه انتظارات رو برآورده بکنه و اینکه بازی بچه‌ها چاشنی طنز هم درش داخل بود و که خیلی به نظرم چیز جالب نتیجه کار خواهد شد. این بازی هم بچه‌ها گفتن سال 2025 منتشر میشه و تاریخ عرضه دقیقی براش مشخص نیست و در روز اول عرضه هم 100% روی گیم پس میتونید تجربهش کنید. بازی بعدی هم که بچه‌ها نمایش خیلی خیره کننده و غیر قابل انتظاری داشت بچه‌ها، بازی ورلد آف وارکرافت بود، The War Within، که سالها از بچه‌ها منتظر نسخه جدید این بازی هستیم. یه بازی استراتژی خیلی خفن که برای پی سی هستش و که این بازی هم بچه‌ها در شوکیس دیشب گفتن که قراره در 26 آگوست فقط برای پی سی منتشر بشه که خبر بعدی برای کنسول پلیرها هستش، ولی خب قرار این بازی در 26 آگوست برای پی سی منتشر بشه. بازی بعدی بچه‌ها از شرکت کنامی بود، ریمیک متال گیر سالید 3 اسنیک ایتر که بچه‌ها یک بازی افسانه‌ایه که سازنده این بازی بچه‌ها نسخه اورجینالش استاد کوجیما بزرگ بود که بچه‌ها من نسخه دوش رو روی PS2 چند باری بازی کردم و تمامش کردم. واقعا این بازی لذت بخشه و داستان خیلی قشنگی داره. بازی متال گیر کلا سبک اکشن مخفی کاری دارن بچه‌ها، اگه بازی مخفی کاری علاقه دارید حتما این بازی رو تجربه بکنید. این بازی نسخه ریمیک بازی هستش که بدون کوجیما، نقش داشتن کوجیما در بازی و فقط توسط شرکت کنامی داره ساخته میشه بچه‌ها و گیم پلی بازی همونجور که از نمایش‌های بازی دیدیم خیلی وایب اون گیم پلی بازی شباهت به نسخه اورجینال بازی داره بچه‌ها. امیدوارم که کنامی این بازی رو خراب نکنه، انتظار از این بازی بالاست و امیدوارم که بتونن یه بازی سرگرم کننده برای طرفداران متال گیر فراهم بکنن. این بازی هم بچه‌ها متاسفانه تاریخ عرضه‌ای براش ندادن و فقط این که میدونیم برای پلی استیشن 5 هم بازی قرار منتشر بشه. نمایش بعدی هم مربوط به محتوای اضافه و جدید بازی سی آف تیوز که قراره 10-15 روز دیگه حدوداً منتشر بشه و این DLC و آپدیت هم قراره برای PS5 هم بچه‌ها منتشر بشه. نمایش بعدی هم مربوط به بازی جدیدی به نام فیلین لاک The Siege of Dawn بود که سبک بازی هک اند اسلش و سولز لایکی داشت و 18 جولای حدوداً بچه‌ها یک ماه دیگه قراره که روی سرویس گیم پس در روز اول عرضه منتشر بشه و این بازی هم بچه‌ها برای پلی استیشن 5 هم منتشر میشه. نمایش بعدی هم بچه‌ها بازی جدید Age of Mythology Return هست که قرار 4 سپتامبر و در شهریور ماه بچه‌ها برای کنسول ها و پی سی عرضه بشه و در روز اول عرضه هم بچه‌ها روی سرویس گیم پس قرار بگیره. اگه طرفداران بازی استراتژیک هستید و از پر نشدن ورلد آف وارکرافت برای کنسول ها ناراحتی میتونید سراغ این بازی برید، هرچند به پایان بازی نمیرسه اما یک بازی استراتژیک خوش ساخت به نظر میرسه. و بالاخره بعد از سالها انتظار بچه‌ها نسخه جدید پرفکت دارک یه نمایش فوق العاده جذاب داشت. بازی گرافیک خیلی خفن و جذابی داشت. گیم پلی از این بازی دیدیم که گیم پلی بازی بچه‌ها اول شخص هستش و صحنه‌ای از مخفی کاری بازی و پارکور بازی و اکشن بازی رو بچه‌ها توی گیم پلی دیدیم که کلی هایپمون رو برای بازی بالا برد
این بازی هم بچه متأسفانه براش تاریخ عرض مشخصی ندادن و اینکه احتمال داره اواخر سال 2025 یا اوایل سال 2026 این بازی منتشر بشه. و بازی پرفکت دارک هم بچه در روز اول عرضه روی سرویس گیم پس التیمت قرار میگیره. نمایش بعدی هم بچه اختصاص داره به DLC بازی دیابلو 4 که نمایش تریلر سینمایی از این بازی خفن دیدیم که خیلی جذاب و فوق العاده به نظر میرسید و بچه این بازی همکنون در روی سرویس گیم پس التیمت قرار داره به عنوان اولین بازی شرکت اکتیویژن که روی گیم پس قرار گرفته و این DLC بچه DLC پولیه که متأسفانه روی سرویس گیم پس قرار نمیگیره و برای ترجمهش باز شما هزینه‌اش رو بپردازید. بازی بعدی هم بچه بازی فیبل هستش که کلی بچه‌ها سال منتظر نسخه جدیدش هستیم و کلی این بازی طرفدار داره. گرافیک بازی بچه‌ها گفتن خیلی قرار جذاب باشه و همونطور که از نمایشاش دیدیم واقعا گرافیک خیره کننده‌ای داشته. بازی کلی المان‌های فانتزی خفن داره که اگه از این سبک خوشتون بیاد بچه‌ها واقعا عاشق این بازی خواهید شد. استودیوی ایدو سازنده فرانچایز دیوس ایکس و همچنین سازنده بازی گاردنز آف گالاکسی هم به طور رسمی اعلام کرد که به کمک شرکت پلیگراند رفته روی کار کردن روی بازی فیبل با هم دیگه همکاری داشته باشن. بازی فیبل هم قرار در سال 2025 منتشر بشه و بچه‌ها تاریخ عرضه دقیق براش نگفتم و در روز اول عرضه حتما روی سرویس گیم پس قرار میگیره. و اما بازی بعدی که نمایش داشت بازی لایو سرویس شوتر اول شخص بود بچه‌ها. یه شوتر خیلی سرعتی و خیلی جذاب به نظر میرسه همونطور که از نمایشش مشاهده میکنه که یک سری ابیلیتی و قابلیت‌های خاصی کاراکترهای بازی دارن که مبارزات بازی هم به صورت 5-5 هستش و به نظر میرسه گیم جذابی باشه. باید منتشر بشه و ببینیم که این بازی میتونه که گلیم خودش از آب بیرون بکشه یا نه. اونم در برابر کلی گیم لایو سرویس دیگه مثل هل دایورز و نسخه‌های دیگه از بازی‌های سرویس محور که این بازی هم بچه‌ها گفتن در سال 2025 بیاد. واقعا ایکس باکس بچه‌ها چقدر بازی برای سال 2025 داره و مشخصه که قراره 2025 و همینجور امسال بازی‌های ایکس باکس رو بهتر کنن و کلی سر و صدا بپا کنن. بازی بعدی هم که بچه‌ها نمایش داشت اولین بازی ایندی شوکیس بود به نام وینتر برو که داستان یه موش رو روایت میکرد که همینجور که از صحنه مشاهده میکنید بازی به نظر داستان جذابی داره و اگه از این سبک بازی خوشتون میاد میتونه شما رو درگیر خودش بکنه. بازی هم بچه‌ها در سال 2025 از روز اول عرضه قرار روی سرویس گیم پس قرار بگیره. نمایش بعدی هم بچه‌ها اختصاص داره به بازی میکس تیپ که آرت استایل به شدت خوشگل و خفنی داره این بازی و به نظر این بازی میتونه کلی آرامش و حس خوب بهتون بده همینطور که از نمایشاش مشاهده داریم میکنه. و این بازی هم بچه‌ها قراره که از روز اول عرضه روی سرویس گیم پس قرار بگیره و این بازی هم بچه‌ها قراره در سال 2025 منتشر بشه و از روز اول عرضه هم روی سرویس گیم پس التیمت قرار بگیره. نمایش بعدی هم بچه‌ها اختصاص داره به بازی مایکروسافت فلایت سیمولیتور 2024 که بچه‌ها کلی هواپیما و ماموریت‌ها و حالت‌های مختلف به این بازی شبیه ساز اضافه شده. اگه اهل بازی شبیه ساز هستین و دوست دارین که به تمام نقاط دنیا سفر بکنید حتما این بازی رو تجربه بکنید. بچه‌ها بازی حجم بالایی داره و اینترنت قوی میخواد اما بازی بچه‌ها تجربه دلنشین و آرام بخشیه که نظیرش رو اینجا نمیتونید پیدا بکنید. فکرشو بکنید با هر هواپیمایی که دوست داشتین بتونید سفر بکنید به اقصا نقاط دنیا که دوست دارین بچه‌ها و کلی لذت ببرید و کیف بکنید از دنیای وسیع و پهناور این بازی. این بازی هم بچه‌ها مثل بقیه بازی از روز اول عرضه در اختیار کاربران گیم پس قرار میگیره و بازی هم 19 نوامبر چیزی حدودای آبان ماه میشه که منتشر میشه. نمایش بعدی هم بچه‌ها محتوای جدید از بازی الدر اسکرولز بود که به مناسبت 10 سالگرد انتشار این بازی قرار منتشر بشه و این بازی هم قراره که در 18 ژوئن حدوداً 8 روز دیگه بچه‌ها منتشر بشه این DLC و میتونین که این بازی رو تجربه بکنید. بازی بعدی هم بچه‌ها بازی از شرکت اسکوئر انیکس هستش که بچه‌ها تازگی‌ها رابطش با ایکس باکس خیلی خوب شده و روز به روز داره روابطشون با هم دیگه بهتر میشه و بازی بود که حقیقتا انتظارش رو نداشتم. بازی جدید سری لایف ایز استرنج هستش که به نام دابل اکسپوژر هستش. بچه‌ها این بازی هم بازی خیلی جذاب و داستان محور هستش که شما کنترل کاراکتر رو به دست میگیرید و توی صحنه‌های مختلف تصمیم‌گیری‌های مختلفی انجام میدید و سرنوشت بازی رو بچه‌ها رقم می‌زنید. حتما این بازی رو تجربه بکنید. این بازی هم بچه‌ها 29 اکتبر یا همون 8 آبان ماه قرار منتشر بشه و برای PS5 هم میاد. نوبتی هم باشه بچه‌ها نوبت میرسه به بازی ایندیانا جونز ساخته جدید شرکت ماشین گیمز که استاد ساخت شوترهای اول شخص هستش و وظیفه ساخت بازی ایندیانا جونز به عهده این استودیو ایکس باکس هستش و بچه‌ها بازی همونطور که از نمایشاش مشاهده کردیم گرافیک خیلی خفنی داره و
همینجور کاراکتر بازی شوخ طبع هستش و چاشنی طنز داره این بازی بچه‌ها. از این تریلر سینماتیک بازی متوجه شدیم که چقدر این بازی میتونه خیلی خفن و جذاب و درگیر کننده باشه و داستان خفنی داشته باشه. صدا پیشه شخصیت جونز هم کسی نیست جز تروی بیکر افسانه‌ای، گوینده کاراکتر جول در بازی د لاست آف اس پلی استیشن، که مشخصه که این بازی بچه‌ها واقعا بازی با ارزشی هستش که این کاراکتر هم رفته صدا پیشگی این بازی رو به عهده گرفته. متاسفانه بچه‌ها باز هم تاریخ عرضه به این بازی ندادن و فقط گفتن که امسال 2024 این بازی عرضه میشه و در روز اول عرضه هم بچه‌ها این بازی روی سرویس گیم پس قرار میگیره. بازی بعدی هم که بچه‌ها نمایش داشت بازی ویچا بریک هستش که یه بازی رباتی اکشن سرعتی بکش برو جلو هستش که بچه‌ها به نظر گیم پلی سریع و خفنی داره و این بازی هم بچه‌ها روی پلی استیشن هم منتشر میشه و تاریخ عرضه این بازی هم بچه‌ها سال 2025 هستش. بازی بعدی هم که بچه‌ها نمایش‌هاش یه بازی سولزلایک که دیگه به نام ووچانگ بود که بچه‌ها این بازی هم از روز اول عرضه روی سرویس گیم پس قرار میگیره و برای پی سی هم این بازی قرار پورت بشه و منتشر میشه. بازی بعدی هم بچه‌ها بازی اوو هستش، ساخته استودیو ابسیدین. موتور بازی سازی رو بچه با آنریل انجین 5 و 3 ارتقا دادن که باعث بهبود جلوه‌های بصری به گرافیک بازی شده بچه. این بازی هم بعد از کنفرانس بچه به طور رسمی اعلام شد که در تاریخ 22 آبان ماه قرار منتشر بشه و از روز اول عرضه هم روی سرویس گیم پس بیاد. نمایش بعدی هم بچه اختصاص داره به ساخته شرکت ربلیون، سازندگان بازی اسنایپر الایت هستن بچه که سبک بازی خیلی وایب اتمیک هارت داشت و بازی شوتر اول شخص هستش و اسم بازی هم اتم فال هستش و اینکه بازی هم از روز اول عرضه بچه‌ها روی سرویس گیم پس قرار میگیره. تاریخ انتشار این بازی هم بچه‌ها سال 2025 هستش و تاریخ دقیق مشخصی از انتشار این بازی چیزی نگفتن در موردش. این بازی اتوفال هم بچه‌ها برای PS5 هم منتشر میشه. نمایش بعدی هم بچه‌ها اختصاص داشت به بازی اساسینز کرید شادو که در ژاپن جریان داره بچه‌ها. این بازی کلی انتقاد بهش شده و حتی خود ژاپنیام از این بازی ناراضی بودن که از اینکه مثلا فرهنگ مردم ما رو دارن به سبک اشتباهی شرکت یوبی سافت به نمایش میذاره و کلی بازی هیت گرفته بچه‌ها. امیدوارم که واقعا یوبی سافت بدونه داره چیکار میکنه و حداقل یه گیم شسته رفته خوب تحویل بده و بتونه جامعه گیمرها رو راضی نگه داره. بازی اساسینز کرید شادو هم در تاریخ 15 نوامبر قرار منتشر بشه که برای PS5 هم این بازی منتشر میشه. و اما بالاخره بچه‌ها بازی استاکر 2 نمایش جدیدی داشت. گیم پلی این بازی رو مشاهده کردیم بچه‌ها. این بازی پروسه ساخت خیلی عجیب و غریبی داشته. سازندگان بازی بچه‌ها دچار درگیری جنگ اوکراین بودن بچه‌ها. خیلی سازندگان بازی با زحمت این بازی رو به مرحله انتشار رسوندن و شاید بازی اون چیزی که انتظارش داشته باشیم تبدیل نشده باشه بچه‌ها، ولی این بازی قرار روی سرویس گیم پس قرار بگیره. حتما از این بازی بچه‌ها حمایت بکنید. سازندگان بازی به سختی این بازی رو به اتمام دارن میرسونن و باید یه جوری ازشون حمایت بشه و در کل بازی بدی هم نیست. بازی استاکر 2 بازی جذابیه و فقط امیدوارم که نتیجه خوبی از آب در اومده باشه. در مورد این بازی استاکر 2 بچه‌ها به خاطر جنگ اوکراین تا الان کلی تأخیر خورده و بالاخره تاریخ انتشار گرفته و این بازی بچه‌ها قراره در تاریخ 5 سپتامبر یا 15 شهریور ماه بچه‌ها منتشر بشه و از روز اول عرضه روی سرویس گیم پس قرار بگیره. خب در مرحله پایانی هم بچه‌ها ساراباند به روی صحنه اومد و از کنسول ها و سخت افزارهای جدید ایکس باکس رونمایی کرد که بچه‌ها 3 کنسول جدید ایکس باکس داره که الان مشخصاتشون براتون میگم. ایکس باکس سری اس 1 ترابایت سفید با قیمت $350، ایکس باکس سری ایکس 1 ترابایت تمام دیجیتال سفید رنگ با قیمت $450 و ایکس باکس سری ایکس گالاکسی اسپیشل ادیشن 2 ترابایت بچه‌ها با قیمت $600 برچسب قیمت گذاری شدن و قراره بچه‌ها در تعطیلات کریسمس امسال این کنسول‌ها روانه بازار بشن. که یه ویدیو هم بچه‌ها من در مورد کنسول ایکس باکس سری اس ساختم بچه‌ها که تجربه خودم رو در مورد این کنسول گفتم و گفتم که آیا در سال 2024 این کنسول ارزش خرید داره یا نه، که لینکش رو این بالا براتون میذارم. حتما بچه‌ها اون ویدیو رو ببینید اگه قصد خرید کنسول دارین و بعدش میتونید تصمیم گیری بهتری بکنید که چه کنسولی مناسب شما هستش. اما ساراباند آخر صحبتاش یه حرف جالبی زد و گفت که ما یک مورد رو برای شما ذخیره کردیم که این آخر کاری دستمون رو بکنیم و بریم که این نمایش رو با هم دیگه ببینیم. و اینجا بود که بچه‌ها من تو ذهنم داشتم میگفتم وای خدا این بازی خدا کنه گرز 6 یا فورزا هورایزن 6 باشه، مخصوصا گرز که خیلی سال از نسخه 5 این بازی میگذره و بازی بچه‌ها نمایش شروع شد و متوجه شدن که بازی گرز جدید هستش، یه نمایش خیره کننده و گرافیک بسیار بالا
که توسط موتور آنریل انجین 5 ساخته شده. بچه‌ها این بازی کاراکتر مارکوس فینکس رو می‌دیدیم که در دوران جوونی‌هاش بود و داشت با انیمیا می‌جنگید. ارزم به حضورتون که بچه‌ها بازی گرز 6 نیست، یعنی دنباله نسخه‌های قبلی نیستش و این بازی بچه‌ها داستانش مربوط میشه به قبل از زمان حتی گرز 1 بچه‌ها که دوران جوانی مارکوس فینکس بود. همونطور که از تریلرها داریم مشاهده میکنید که واقعا بچه‌ها این بهترین بچه‌ها پایانی بود که میتونست برای این شوکیس ایکس باکس در نظر بگیره. شروع طوفانی با کال آف دیوتی بلک آپس 6 و این پایان طوفانی تر با گرز 6 بچه‌ها واقعا سنگ تمام گذاشت ایکس باکس و فیل اسپنسر و تیمش در شوکیس امشب. و در ادامه این شوکیس هم قرار شد که دایرکت کال آف دیوتی برگزار بشه که سازندگان بازی در مورد بازی اطلاعات جزئیات بیشتری رو منتشر کردن. بچه‌ها خب بریم جمع‌بندی بکنیم دوستان. شوکیس دیشب ایکس باکس بچه‌ها به معنی واقعی کلمه ترکون و اینکه رویداد سامر گیم فست و همچنین رویداد پلی استیشن و کلا رویدادهای اخیر و شوکیس‌های اخیری که منتشر شده بود همه رو شست و رفت از دم و اینکه کلی گیم مختلف بچه‌ها مخصوصا عناوین بزرگ و تریپل ای نمایش داشتن. 30 عنوان بچه‌ها در شوکیس ایکس باکس نمایش داشتن که 18 تاش از روز اول عرضه قرار رو سرویس گیم پس قرار بگیره و همینطور از کنسول‌های جدید ایکس باکس هم که ایکس باکس سری اس 1 ترابایت و ایکس باکس سری ایکس تمام دیجیتال 1 ترابایت و همینطور ایکس باکس سری ایکس گالاکسی اسپیشال ادیشن 2 ترابایت هم رونمایی شد و قرار شد تعطیلات امسال کریسمس به بازار روانه بشن و در کل در پایان هم که باز دایرکت کال آف دیوتی داشتیم که جزئیات بسیار زیادی از بازی کال آف دیوتی بچه‌ها اینجا صحبت کردن. سازندگان بازی که توی این ویدیو به خاطر تایمش ما نمیتونیم در مورد این بازی بیشتر از این صحبت بکنیم، اما حتما در آینده یه ویدیو هم در مورد دایرکت کال آف دیوتی براتون درست میکنم و امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید. دوستان حتما نظراتتون توی بخش کامنت ها برام بنویسین. اگه تا اینجا این ویدیو با من همراه بودین و از ویدیو خوشتون اومد و راضی بودین حتما یه لایک برام بزنید و کانال ساب داشته باشین دوستان. تا یه ویدیوی دیگه بچه‌ها پیس اوت.